ببینم این نقاشی خودته؟ باریکلا. نمیخواد بره، آدم میشینه. بازی هم میکنی؟ چی بازی میکنی؟ ماشین بازی. ماشین بازی؟ باریکلا. ماشاءالله. قهرمان بود. قهرمان بود، بله میدونم. فرزندان شهدا باید به پدران خود افتخار کنند. فرزندان شهدا باید راه و میراث پدران خود را به نسل‌های بعدی درنگه گب یخونه گب ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. اینجا پفک مفک پیدا نمیشه؟ حالا پفک خیلی چیز تعریفی نیست. اگه بیسکویت چیزی به بچه ها بدید اقلن، حالا به بزرگا که نمیرسین اقلن. بذار بایدی انگشتر ایشون را بهتون بشون بده. انگشتر دست مامانته دادم، انگشتر ده مامان. خیلی خوب، 2 تا انگشتر بدید که دن روزی برو. یه چفیه به این دختر خانوم بده. سلام. یه چفیه به منم. احوال شما؟ اسمتون چیه؟ زهرا. ماشاءالله زهرا خانوم گل. عبا؟ این عبا رو اون عبا چجوری برم بس بالاخره کار به قبا و اینا بدید. من چون دعا خوندم بورو ناجا به این دعا خودم دا